5 مدل و 5 نوع هست حمله اینها به همدیگه که انواع کانیبالیسم هستند. سلام. امروز میخوام در مورد علل کانیبالیسم در گله‌های بلدرچی نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همونطور که میدونید کانیبالیسم به معنی دگرخواری و یا هم نوع‌خواری در گله‌های بلدرچین هست یا گله‌های معمولا طیور و ماهیان این اتفاق میفته و در مرغ هم کانیبالیسم و هم نوع‌خواری وجود داره و تمامی این علت‌ها برمیگرده به مدیریت ما و نحوه برخورد ما با طیور و نحوه برخورد ما با گله‌های داشتی خودمون که در واقع یک نوع مدیریت بد هست و سوء مدیریت در داخل فارم‌های خودمون هست که این اتفاقات و این رخدادها به وجود میاد و معمولاً خسارت‌های جبران ناپذیری رو به فارم ما و گله ما میزنه. کانیبالیسم یک نوع عادت بسیار در واقع خطرناکی است که اگر در گله‌های بلدرچین رخ بده یا در گله‌های طیور هم اتفاق بیفته به سرعت در داخل فارم منتشر میشه و انتشارش باعث میشه که خود گله و تعداد رأس در واقع گله که ما داریم همشون آلوده به خون میشن و در واقع حمامی از خون در داخل فارم ما به وجود میاد و اتفاق میفته و جبران کردن خساراتش برای ما واقعا امکان نداره و سریعا باید جلوی این اتفاقات گرفته بشه. اما 5 نوع ما در واقع مدل حمله داریم در گله‌های بلدرچین این اتفاق میفته و 5 مدل و 5 نوع هست حمله اینها به همدیگه که انواع کانیبالیسم هستند. برخی ها ممکنه به تاج همدیگه حمله کنند و تاج همدیگر مورد هدف قرار بدن که در گله‌های معمولاً مخلوط بین نر و ماده اتفاق میفته. در واقع گله‌های بلدرچین نر به همدیگه حمله میکنن و باعث در واقع خونریزی تاج همدیگه میشن. نوع دوم حمله به ناخن‌های همدیگه است که از ناخن اینها شروع میکنن به نوک زدن و ناخن‌های همدیگه رو خونی میکنن. اینم نوع دوم هست که در جوجه‌های جوان معمولا در بلدرچین‌های جوان اتفاق میفته. حمله سوم اینها که در اثر سوء مدیریت در واقع فارم ما هست حمله به انتهای دستگاه گوارش یا مقعد هست که در جوجه‌های اتفاق میفته و در مرغ‌ها و بلدرچین‌های اتفاق میفته که تازه شروع به تخم گذاری کردن و اینم نوع دیگرش هست. نوع دیگر حمله مربوط به در واقع پر همدیگه هست. پرهای همدیگه رو مورد حمله قرار میدن که این هم باز نوع دیگر در واقع حمله های کانیبالیسم هست. و نوع پنجمش حمله به گوشت اطراف بینی هست که اینم نوع پنجمش هست که اینها رو در واقع از عصبیت و سوء مدیریتی که در داخل گله خودمون هست در واقع این اتفاق میفته. اما روش های پیشگیری رو ما اعلام میکنیم، ولی قبل از اینکه روش های پیشگیری رو ما در واقع براتون بگیم علت های به وجود اومدن کانیبالیسم رو در داخل گله من خدمتتون اعلام میکنم. یکی از اینها مربوط به جیره هست. اگر در جیره غذایی ما دوستان خیلی خوب این مسئله رو مورد توجه قرار بدین، اگر در گله های ما میزان پروتئین ما پایین باشه، یعنی 2-3% از اون پروتئین استانداردی که ما باید برای گله های بلدرچین بدیم، اگر این پایین تر باشه کانیبالیسم حتما رو خواهد داد. اگر میزان کلسیوم و فسفر ما پایین باشه حتما به پرهای همدیگه در واقع حمله خواهند کرد و پرهای همدیگر رو خواهند کشید و خواهند کند و اونها رو خواهند خورد و این در بیماری های انگلی هم معمولا مشاهده میشه. اگر طیور بدنشون انگل داشته باشه این هم اتفاق میفته که ما حتما باید در واقع جوجه های خودمون رو از محل های خیلی مناسب، جایگاه هایی که استاندارد هستن، شرکت هایی که در واقع سابقه کار خوبی دارن، از اینها باید حتما تهیه کنیم. نوع دیگه که عاملش هست بحث آب هست. اگر میزان آبمون در
فارممون کم باشه و میزانش رو ما کم بدیم برای طیور، باز اتفاق میفته. اگر نور داخل سالنمون لوکسش بیشتر باشه، ما بیام لوکس نور رو 50 60 70 و بالاتر برسونیم، یا شدت تابش نور خورشید به داخل فارم خودمون، این هم خیلی مهمه، بیشتر باشه، کانیبالیسم باز اینا عصبی میشن، اینها اون حالت نوروژنیک در اینها اتفاق میفته و حالت عصبیت در اینها اتفاق میفته و باعث میشه که کانیبالیسم در داخل گله اتفاق بیفته. مورد دیگه کم بودن میزان دانخوری و آبخوری در داخل فارممون، در داخل بستر یا قفسمون هست که باز این باعث میشه که کانیبالیسم اتفاق بیفته. مورد بعدی تنش‌های گرمایی است. اگر میزان گرمای ما، رطوبت ما اینها بالا بره، باز کانیبالیسم اتفاق خواهد افتاد. و آخرین موردی که خدمت دوستان میگم بحث بستر هست. اگر بسترمون خیس باشه، بستر قارچی باشه، یا ما غذای قارچی بدیم و خوراک کپک زده و قارچ زده به طیورمون بدیم، ممکن این حالت عصبیت در طیورمون اتفاق بیفته که باز این مسئله موجب میشه که کانیبالیسم رخ بده. و مورد بعدی و مورد آخرمون بحث نمک هست. اگر نمکمون در داخل جیره غذاییمون کمتر باشه، باز این مسئله و بحث کانیبالیسم در داخل گلمون اتفاق خواهد افتاد. اما پیشگیری و درمانش به چه صورت هست؟ درمانش خیلی راحت تر. ما عکس اون چیزهایی که در داخل فارممون بر اثر سوء مدیریت ما اتفاق افتاده، ما باید اینها رو حل کنیم. اگر دیدیم که شدت کانیبالیسم ما در داخل گله زیاد شد، سریعا باید نورها رو، میزان نور رو و لوکس نور رو پایین بیاریم، بین 5 تا 10 لوکس کنیم و طوری کنیم که در واقع طیور همدیگر رو در واقع خیلی به ندرت بتونن ببینن، یعنی دیدشون رو خیلی کم کنیم که نتونن همدیگر رو به اون صورت ببینن، تا کارهای مدیریتی خودمون رو سریعا اعمال کنیم. نوع بعدش بیایم سریعا پروتئین جیره خودمون رو 2 تا 3% بالا ببریم، یعنی جیره خودمون رو، همون جیره‌ای که به طیور ما در واقع میدادیم یا به بلدرچین ها میدادیم، و غذای بلدرچین ها رو و خوراک بلدرچین ها رو عوض کنیم و در همون روز و در همون ساعت 2-3% پروتئین رو بالا ببریم. میزان نمک داخل جیره رو به 2.5 کیلوگرم یا 2.8 کیلوگرم در تن این رو بالا ببریم، یا 2.8 کیلوگرم ما نمک رو یا 2.5 کیلوگرم نمک رو ما در 1000 لیتر آب محلول کنیم و وارد آبخوری های اینها کنیم. میزان دانخوری و آبخوری های اینها رو بیایم اضافه کنیم که اگر میزانش کمه حتما این اتفاق بیفته. اون قسمتی از بسترمون که خیس شده و قارچی شده، اینها رو حتما باید از طریق کارگران عزیزمون باید سریعا اینها رو تعویض کنن، اینها رو تغییراتی بدن و از بسترمون اینها رو حذف کنن، از بستر بلدرچین ها اینها رو حذف کنن. باید یک کاری کنیم که از نظر مدیریتی سر در واقع بلدرچین ها رو گرم کنیم، دون پاشی کنیم که اینا مشغول کنن به خوردن دون ها و دست از سر همدیگه بردارن. ما چند مورد من خودم نمونه اینها رو در گله های بلدرچین و خصوصا در گله های مرغ گوشتی من اینها رو دیدم، به شدت دل و روده همدیگر رو میکشن و میارن بیرون، خصوصا در گله های تخمگذار که پرولاپس هم مخصوصا اتفاق میفته و بیرون زدگی مقعد هم اتفاق میفته. دل روده طیور رو و بلدرچین ها رو بیرون میکشن و شروع به خوردن اینها میکنن و واقعا این خون اینها رو تحریک میکنه که حملات بیشتری رو به همدیگه در واقع انجام بدن. طیوری که در داخل یا بلدرچین هایی که در فارممون کسل هستند و در واقع بیمار هستند و زمینگیر شدن، معمولا حملات بیشتری به اینها صورت میگیره. اگر جایی از بدن اینها خونی باشه، سریعا همه بلدرچین ها بهشون حمله میکنن. این در فارم های طیور هم البته اتفاق میفته که باید جلو اینها حتما گرفته بشه. میزان تهویه خودمون رو باید سریعا ما
درست کنیم. اگر تهویه مناسبی نیست، میزان جریان هوا به درستی صورت نمیگیره، حتما باید تهویه های خودمون رو چک کنیم و هوای سالمتری در واقع وارد فارم خودمون بکنیم. همه این کارهایی که انجام شد و اونهایی که در واقع در اثر کانیبالیسم دچار پرخونی شدن، قسمتی از بدن اینها زخمی شده، حتما از اسپری اکسی تتراسایکلین هم استفاده کنیم که اینها رو سریعا بعضیاشون رو بتونیم درمان کنیم. اگر اونهایی که به شدت زخمی شدن، اینها رو سریعا از داخل فارم بیرون بکشیم که در واقع این بیماری در کل گلمون اتفاق نیفته. به همین خاطر عزیزان توجه فرمایید که این کانیبالیسم رو من خودم یک بیماری و یک سندروم میدونم. در واقع اگر اسم سندروم رو روی کانیبالیسم بذاریم، به نظر من خیلی راحت تر میتونیم در مورد این بیماری صحبت کنیم، چون یک عارضه هست و این یک بیماری خاصی نیست که در واقع ما از یک بیماری خاصی صحبت کنیم. یک عارضه مدیریتی است، یک سوء مدیریت در داخل گله خودمون هست. اگر ما مدیریت مناسبی در گله خودمون، در گله های بلدرچین داشته باشیم، به هیچ وجه دچار این عارضه نمیشیم و حتما طیور خودمون رو به خوبی و گله های خودمون رو، گله های بلدرچین رو به خوبی ما مدیریت میکنیم که در واقع جلوی خسارات هنگفت و سنگین خودمون رو در کانیبالیسم ما بگیریم. پس لب کلام این هست که یک سندروم هست، یک سندروم چند عاملی است. عوامل بسیار زیادی رو ما در داخل فارممون دخیل میدونیم. یک عامل خاصی وجود نداره. چند عامل باعث میشن که کانیبالیسم اتفاق بیفته و برای اون راهکارهای مختلف هم خدمت دوستان عزیز ارائه شد. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. شیر و لایک یادتون نره. خدا نگهدار. ممنونم.